سال 99 بود که با اومدن دستگاه ویدئو لارنگوسکوپ سانیار یه دستگاه من برای خودم شخصی خریداری کردم. اولا دسته خیلی خوب و ارگونومیک بود که به راحتی توی دست قشنگ جا میشد، احساس خوبی داشتید. تیغش جوری طراحی شده بود که به راحتی وارد دهان بیمار میشه. این تیغه یه زاویه 11 درجه به سمت چپ داشت که وقتی وارد دهان میشدیم اتوماتیک زبان رو به سمت چپ هدایت میکرد. برای اینتوبیشن معمولا 2 تا چیز نیاز است، یکی گرفتن ویو و دیگر این که بتونیم لوله رو به خوبی و با سرعت در واقع عبور بدیم تا بتونیم یک در واقع اینتوبیشن موفق داشته باشیم. خب این لارنگوسکوپ با این تیغه این ویژگی‌های خاص رو داره که ویو خیلی خوب و سریع میده. خب اکثر لارنگوسکوپ‌های دیگه هم شاید این ویژگی رو داشته باشن که بتونن یه ویو بدن، ولی این ویو دادنش خیلی سریع و خوبه. و دومین مسئله عبور لوله تراشه است که لوله تراشه بتونه به راحتی عبور بکنه از داخل در واقع دهان و بتونه به مدخل حنجره برسه و وارد حنجره بشه، که این ویدئو لارنگوسکوپ این ویژگی‌ها رو داره که سرعت اینتوبیشن رو میبره بالا. کیف خیلی خوب داره که به راحتی شما میتونید این رو حمل و نقل کنید، جای مختلف ببرید. بله خدا رو شکر توی این مدت الحمدلله مشکلی نبود، ولی خب گاهی اوقات اشکالات ریز تکنیکال که گاهی اوقات باش مواجه می‌شدم، تماس که می‌گرفتم، خب سرعت مشکل ما رو برطرف می‌کردن و خدمات پس از فروششون هم خوبه. بله این وسیله در واقع یک ذریب اطمینان خیلی خوب و اعتماد به نفس خیلی خوبی به دستیارا میده و که چنانچه نوع به صورت شخصی خریداری کنن همراهشون باشه، چنانچه بیماری که مشکلات راه هوایی داره رو به راحتی میتونن با این وسیله مدیریت کنن و دیگه ترس و واهمه اینو ندارن که از تکنیک‌های دیگه مثلا مثل تراکیوستومی یا وسایل خیلی اینویزیو استفاده کنن. بیماری بود که عمل شده بود، بعد از عمل دچار در واقع اسپاسم راه هوایی فوقانی شده بود، لارنگواسپاسم، که اینتوبیشنش هم مشکل بود. فاصله تالومنتالش در حد 3 سانتی متر بود. خب با لارنگوسکوپ‌های معمولی اصلا نمیشد در واقع اینتوبش بکنید. بیمار رو ما به راحتی با این وسیله تونستیم اینتوبه بکنیم و راه هواییش رو حفظ بکنیم. 3 تا پروپوزال طراحی کردم. یکی ارزیابی در واقع گرفتن ویو و اینتوبیشن و سرعت اینتوبیشن و درصد موفقیت با این وسیله نسبت به لارنگوسکوپ‌های معمولی مستقیم در بیماران اتاق عمل، که دیدیم که بله واقعا سرعت کار و تایم اینتوبیشن و درصد موفقیت با این وسیله خیلی افزایش پیدا کرده بود. و دیگر این که گرفتن ویو، یعنی ما تقریبا با این وسیله همه بیماران ما در حد کرمک 1 و 2 بودن، در حالی که با لارنگوسکوپی مستقیم در حد 3 و 4 بودن. مطلب بعدی در بیماران آیسیو هم، چون بیماران آیسیو واقعا با اتاق عمل فرق دارن. بیمارانی هستن که به ناگهان نیاز به اینتوبیشن دارن، بیمارانی هستن که اینتوبه هستن و به دلایل لوله‌شون خارج میشه یا لوله‌شون کلات میگیره. شما نیاز است که بیماران رو مجدد اینتوبه کنی یا لوله رو خارج کنی، لوله رو عوض کنی. وجود این وسیله باز توی آیسیو هم میتونه به خوبی کمک بکنه. تو اون هم ما متوجه شدیم که درصد موفقیت اینتوبیشن و سرعت اینتوبیشن افزایش پیدا کرده. و دیگر این که در بیماران هم که عمل جراحی فک و صورت داشتن، در اینتوبیشن های نازال هم سرعت کار باز بشه افزایش پیدا کرد و گرفتن ویو هم که خیلی عالی بود. و توی بیماران در واقع فک و صورت هم تونست این وسیله به ما کمک بکنه برای در واقع اینتوبیشن بیماران. و این 3 تا پروپوزال کاراش تموم شد و مقاله هم شدن و چاپ شدن که در واقع نشون دهنده این باشه که کارهای وسیله نسبت به وسایل دیگه